حدیث داره تو همین روایته. علا کلن دنبال تشکیک در مسائل حضرت سید الشهدا صلوات الله علیه و شهادتشون و معجزات و جریانها و شعائر مقدسه مرتبطه بهشون هستن. تو همین حدیث داره که پیغمبر خدا فرمودن که وقتی که حضرت سید الشهدا اون لحظه شهادت، کلمه لحظه نیست، وقتی که حضرت سید الشهدا شهید شدن، ابلیس ابوالعبالسه، همون که قبل خلقت حضرت آدم بود و تا حالا هست و میلیاردها ابالسه و شیاطین تحت امرش هستن، اون اعلان کرد به ابالسه که علیکم بالتشکیک،